بدون سرمایه گذاری اینم خیلی ترند باحالیه. من موندم واقعا اینا رو چجوری حالا به هر حال میاد بالا. بدون سرمایه گذاری درآمد کسب کنید. واقعا فکر کردن به یه همچین جمله ای آدم رو مبهوت میذاره که اصلا امکان پذیر همچین چیزی یعنی چی؟ و متاسفانه میبینید تو ترند هم ترند های بالاه، هشتگش هم هشتگ خیلی بالاییه. فیشینگ اسکم ها هستش که خب اصولش هم که این براتون نوشتم، مثلا میان نام مانند فیشینگ در کارت شتابیه که یه سایتی مشابه مثلا این سایت خرید و فروش میذارن، عین همون سایت میارن با عین سایت بانک میارن بالا و تمام. حتما از سرویس های دوعاملی استفاده کنید، حواستون باشه. نام کاربری رمز ورود درگاه جعلی میارن که حالا با این داستان رمز پویا، رمز دوم پویا که شما بالای 100,000 تومان درخواست چیز میکنید یه موقع این مسئله رو کمک کرده، ولی با روش مثل اپای جیسون اگر اشتباه نکنم همزمان که شما داری تایپ میکنی اون برداره نگاه میکنه، انگار نشسته ایکسی بغل دست شما داره نگاه میکنه چی داری رمز میزنی. ایدراپ های جعلی جمع‌آوری ارزها از روش های فیشینگ اسکم، پامپ و دامپار هم که براتون گفتم، خرید گروهی و منیپولیشن دستکاری در قیمت جز تخلفات بزرگ بازارها است، در همه بازارها وجود داره، تو کریپتوکارنسی به مراتب بیشتره، این رو بازار روی کوین هایی که مارکت کپ پایینی دارن خیلی خیلی اتفاق میفته، در دام این گروه های پامپ و دامپ نیفتید. بحث استفاده از ظرفیت آدم های مشهور و معتبره که تو حوزه کریپتوکارنسی هم زیاده و زیاد میبینید دیگه، مثلا یه هنرپیشه خواننده ای میاد از یه دونه کوین یا توکن مثلا تو مای شیت کوین پنی استاکای تو بازار سرمایه عین اونا میاد ازش حمایت میکنه. نمونه کلاهبرداری بزرگ ارزهای دیجیتال هم که میبینی اسمارت کانترکت ترونه. این خیلی زیاد من شنیدم، میگن آقا ما تو اینقدر سوال دارم که آینده ترون رو چجوری میبینی، تا میگن ترون میگن تو چی شرکت کردی، آره یه قرارداد هوشمند فلان، میگن میشه قرارداد هوشمند توضیح بدی، تا همینجا همه تا همینجا رسیدن قرارداد هوشمند، یه اون زرنگاش هم اصطلاح انگلیسیش مینویسن اسمارت کانترکت، او چی هست من بگو، من مخصوصا میپرسم طرف به چالش بکشمش. و میبینید اسمارت کانترکت اکو اسمارت ای سی اس کلاهبرداری محض، حتی سرشاخه‌هاش رو فکر می‌کنم گرفتن پای نتورکه که هنوز نرسیدن به سرشاخه، حالا به هر حال برید حتما اون پست‌ها رو ببینید توی یوتیوب من. بیت کانکت که اصلا بزرگترین کلاهبرداری توی کریپتوکارنسی بود، پلاس توکن پانزی 10 تا 30 درصدی بودی که مثلا گفت اینقدر بازدهی میدم ولی پیچیده رفته، و فلکس کوین هم که از نمونه‌های اون هست. من یک بار دیگه بخوام یک مرور کلی بکنم، ما درباره زنجیره بولی کامل صحبت کردیم، فصل یک، فصل دو اصول اولیه رمز ارز، ارزهای دیجیتال دیدیم، ثروتمندان ارزهای دیجیتال، خرید و فروش ارزها در اکسچنج ایرانی و خارجی رو با هم دیدیم، تریکاش رو پیدا کردیم، پایین‌ترین قیمت و بالاترین قیمت و فلان و بهمان رو دیدیم، روش‌های انتخابی صرافی درست رو پیدا کردیم، متوجه شدیم، خرید و فروش ارزهای دیجیتال با وچر و استیبل کوین رو دیدیم، چجوری میتونستیم استیبل کوین و وچر رو بخریم، تفاوتاشون چی بوده، کجا میتونستم ازش استفاده کنم، کسب درآمد با ارزهای دیجیتال که نمونه هاشو دیدیم، شما میتونید همین از امروز توی اون فریلنسرهاش مثلا بگیم من برای شما توان اینه دارم که اصلا اینفوگرافی کار کنم، براتون صفحه بزنم، اسلاید درست کنم، فلان کنم، بهمان کنم، بازاریابی کنم. ولی دقت داشته باشین تو حوزه ریفرال بازاریابی یه موقع خدای نکرده خودتون تبدیل به این سرشاخه‌ها نشید. همه چیز درباره ارزه اولیه آی سی رو با هم دیدیم، انواع مختلفش دیدیم، مقایسه کردیم، دیدیم اس دی و آی او از جذاب ترین ها و بهترین ها هستن که حداقل ریسک برای شما داره و میتونید کجاها استفاده کنید، لیستش از کجا ببینید. آی سی او بنچ همیشه در کنار شما میتونید خدماتو بده، نمونه آی سی او بنچ زیاده ولی مقایسه بکنید دیگه. کیف پول ارزهای دیجیتال کالا اینه که خریدم و کجا ذخیره کنم، بحث این بود که اینا که میخریم تو صرافی ها امن نگه داریم، از یه جایی بعدش منتقل کنید به کیف پولاتون، ترجیحاً کیف پولای امنی استفاده کنید، بدونید که فقط این کیف پول و قابل بازیابی برای دارنده رمز نام کاربری و رمز عبورش هست. اگر حالا به هر حال اتفاق دیگه بعضی موقع شاید لازم بشه که یک نفر دیگه بغیر از شما در از این اطلاعات برخوردار باشه و اگر خدای نکرد اتفاقی بر شما افتاد اون سرمایه از بین نره. و روش های کلاهبرداری ارزهای دیجیتال هم که امروز با هم دیدیم،
و نمونه های زیادی داره این مسئله. چارچوبش رو من برای شما توضیح دادم، اینی که بهتون توکن مجانی بدن، شما اینو بده، پرایوت کیتو بده، نمیدونم اینجا این کارو بکن، اون کارو بکن، این همه کلاهبرداریه و درگیر نشین توی این طرها. چیزی به نام اصلا کریپتو رایگان اینجوری نداریم، در قالب ایردراپ داریم، ولی زمانی که بریزه به کیف پولم، نه اینکه بگه برای ریختنش اینقدر اتر بزن یا من برای تراکنشش اینقدر میگیرم، نه خب باشه نمیخوام اصلا. مهارت هایی که پیدا کردین و حالا این 5000 دیگه شده 8000 تا و خدمتتون هر شب 8000 تا کوین از بین اینها میتونید این کار انجام بدید. پیشنهاد دوره‌های تکمیلی که براتون دارم اینه که تحلیل تکنیکال مقدماتی پیشرفته رو حتما ببینید، اما این در نظر داشته باشید اینا با تک ابزاره امکان پذیر نیست شما توی بازار موفق شید. معامله‌گری حرفه‌ای در بازار ارزهای دیجیتال دوره شما دارم برگزار می‌کنم، برنامه‌ریزی تولید کوین یا توکن اگر تیمی دارید یا دست به آتیش هستین، خودتون به قول معروف دست به کد هستین، دست به کیبورد هستین و دستی بر آتش دارین، یک کوین توکن میتونید راه اندازی کنید، اما بدونید که فروش اینها خیلی کار سختیه و بالا آوردنش و بردنش تو تاپ لیسته. راه اندازی مرزهای بیت کوین، حالا با اتفاقات اخیر که حالا خیلی جاها رو مسدود کردن، خیلی بیت کوین فارما الان شاید ریسک زیادی داشته باشه، و تولید بهبود ربات‌های معامله‌گر با پایتون. این دوره پایتون یه زبان برنامه‌نویسی هستش که تو حوزه آماری هم خیلی ازش استفاده میشه. یه دوره خوبی رو تو دانشگاه الزهرا من دیدم که داشتن برگزار میکردن، این به صورت وبیناری هم هست، بدون هیچ پیش‌زمینه برنامه‌نویسی میتونید از پایتون استفاده کنید، قابلیت های بسیار خوبی رو داره و خیلی از ربات های معامله‌گر توی دنیا بر اساس این نوشته شده، زمینه کاری خوبی هم داره برای کسی که روش سرمایه میذاره. و سخن آخر در انتها هم از وبسایت ای سمینار و ایوند که کمک کردن این سمینار برگزار بشه، پلتفرمشون در اختیار من قرار دادن، ممنون و متشکر هستم. از شما دوستان هم خیلی ممنونم که 8 جلسه به مدت 16 ساعت وقت گذاشتیم با هم در کنار همدیگه مطالب رو مرور کردیم. من سعیم این بود که بتونم توی این بازه 16 ساعت اصل مطلب به شما منتقل کنم. میدونم حجم مطالب بسیار بسیار زیادی منتقل شده و هر چقدر مثلا دیدم بعضن میاد سایت ترید کار کردن با سایت تریدینگ، کار کردن با سایت کوین مارکت کرد، خب خیلی خوبه یه کسی بیاد همه چی رو بگه، ولی من ترجیحم این بود که بیام سر نخا رو بدم و الباقی رو به خود شما بسپارم. اگر علاقمند هستین بیاین جلو، چون اگر واقعا کسی بخواد همین سرفصلی که من گفتم شما مقایسه کنید با سرفصل‌های دوره‌های مشابه CDI که می‌فروشن تو بازار، تفاوت رو متوجه می‌شین. و من نمی‌خواستم فقط زمان پر کنم، خیلی جاها هم بهتون گفتم که این خودتون بخونید دیگه، مثلا اسم دیگه، سایت دیگه برید نگاه کنید دیگه، چیز عجیبی توش نیست. اگر سوال داشتین من در خدمتتون هستم که در قالب حالا اون گروه تلگرامی با هم در ارتباط بودیم. خدا رو شکر که شما ببخشید آقای باقری متوجه سوالتون نمیشم، منظورتون از تی ای این بحث چیزه آربیتراژه؟ در دوره پیشرفته تی ای منظورتون چیه؟ ببخشید اگر برام بنویسید تکنیکال. آها ببینید تکنیکال درس نمیدیم، چون من معتقدم شما دوره تکنیکال رو میتونید تو هر جای دیگه بگذرونید، اصلا پیش نیازش هم اینه که شما آگاهی به تحلیل تکنیکال داشته باشید. من میام اون فاکتور نمونهش رو دیدیم دیگه که اومده بود گفته بود که بیاید مرور کلی داریم که مثلا چه ابزارهایش خیلی خوبه، چه استراتژی، انواع استراتژی، حالا چند تا استراتژی هم میتونیم ببینیم اونجا میگم، ولی فوکوسم روی اصلا تحلیل تکنیکال نیست، میام رو بحث بیهیویر فایننس کار بکنم، میام روی بحث این پترن های بلند مدتی که روی این بازارها اتفاق میفته. حالا بعضیشو تو این کلاس گفتم ولی توی اون دوره یه مقدار با عمق بیشتری بهش میپردازیم. این شاخص هایی که مثل ورودی خروجی ها چجوری اینا، خب حالا من برای شما اینجا گفتم، ولی چجوری میشه از یه جای معتبر به دست آورد، چقدرش رایگانه، چقدرش پولیه، چه ریپورتایی از کجا بخونیم، چه تعدادی از این شاخص ها وجود داره که بیشتر به اون میپردازیم. عرض شد که اینو من روی آی مهندس یه سوال در واقع یه ذره حالا با بحث امروز خیلی مرتبط نیست ولی
سوال پیش در واقع صفحه خودم تحلیل هست. معاملگری رو با اون این سرفصل صدای من رو اول دارید؟ ببینم. ببینید اگر مورد حالا اگه فکر می‌کنید براتون مفید دیگه صدای من رو دارید آقای مهندس؟ آیا اگه تلفن خدمت رو عرض کنم که این تجهیزاتی که الان هست برای استخراج اتر، بعضی ها مدعی هستن سرمایه گذاری میشه کرد و میشه حتی تو خونم ماین کرد، این واقعی هستش یا بله نه؟ بله میشه بهش اعتماد کرد؟ درست. من عرض کنم ابتدا خدمتتون این که تخصص من بله تو حوزه معامله گری و سرمایه گذاری تو کریپتوکارنسی، من روی ماین کردن تخصصی ندارم، ترجیح میدم این سوال رو بقیه کسانی که تو این زمینه کار کردن به شما جواب بدن. اما بهتون این نکته رو عرض کنم که یه دونه فیلم ما با هم دیدیم، یه فارم بود، خب تعداد زیادی از این دستگاه ماین گذاشته بود سر صدا مصرف برق. شما اگر تو همین فصل زمستان مصرف برقتون از میانگین سال گذشته یا 6 ماه گذشتهتون با یه ریتی که افزایش میزنن بالاتر باشه، دو بار کنترل شما چک میشه، به خاطر اینکه شاید مأمور برقی که اومده کنترل نوشته اشتباه کرده باشه و فقط از یه عددی که دیدم یه عدد حتی اتر میلیاردی هم همینجوری هستش هزینه آقای کردن که مهندس. این فارما توی حالا اینا بسنجان مدعیان بگیره. مثلا اگه یه مصرف عددی گفتن برقش خیلی خیلی نیست، راحت در پیدا اندازه میکنن. دو تا من لامپ خیلی صده کاری ندارم، مثلا یه اکسل رو سورت کردن و خیلی ساده معتبر انجام میدم. اترا لذا نمیدونم حالا میخوام بگم درست که این مسئله قانونیشو اول باید ببینید که بتونید حل بکنید و بعد از اون این دستگاه ها. بله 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 ببینید میانگین الان